سلام، درس 46 رو شروع میکنیم با عنوان Comparing and Contrasting. درس بسیار مهمیه و چه در دنیای آکادمیک موقعی اسای نوشتن، موقعی اساینمنت خیلی جاها به کارتون میاد. ضمن اینکه برای آیلتس هم بسیار مفیده. به طور کلی این کتاب خیلی برای کسایی که آیلتس میخوان امتحان بدن کتاب مفیدیه. خیلی به نظر من ارزشش خیلی بیشتر از اون دوتا کتاب vocabulary for IELTS هست. یعنی شما اگر کتابای English vocabulary in use رو بخونید، خب طبیعتا تمام اون لغتایی که در کتاب vocabulary for IELTS هست و اونجا هم میبینید، ولی اکثر چیزایی که اینجا میبینید تو اون کتابا نیست و نکات خیلی خیلی مهمی هم اینجا گفته. به نظر من کتابیه که واقعا ارزش داره این 50 تا درسی که داره رو خیلی با دقت و چند بار مرور کنید که تو دنیای آکادمیک که حالا آیلتس و اینا هم میتونه یه بخشی ازش باشه، برای تافل که عالی میتونه باشه، بهتون کمک میکنه. بریم سراغ بخش اول، prepositional expressions. خب عبارتایی که با حرف اضافه شروع میشن. خب بیایم اینجا عبارت رو داریم و توضیحاتش. حالا به عبارت ها دقت بکنید بیشتر. Problems in pain measurement, a comparison between verbal and visual rating scales. خب این یک حالت تیتر یک مقاله است احتمالاً، یک همچین چیزی. A comparison between A and B. این شکلی شما ازش استفاده کنید. این نکته رو اینجا گفته between is used when two different things are being compared. Of is used when different examples of the same thing are being compared. یه نکته‌ای بگم، این که اینجا گفته نه این که غلط باشه، درسته، اما between برای بیش از دوتا هم هست. یک ویدیویی من دارم در کانال یوتیوب در رابطه با همین کلمه و تفاوتش با among و باقی مواردی که مشابهه. توصیه میکنم اونو اونجا برید نگاه کنید که متوجه شید between فقط برای دوتا نیست. در توضیح برای اینکه بخوان مطلب رو خیلی ساده و صریح بگن معمولا اینجوری میگن، ولی بیش از این هست. جمله بعدی میگه که a comparison of different methods and approaches to homeschooling. خب ببینید یه عبارت رو به دو حالت استفاده کرده. a comparison مقایسه بین between A and B، اما a comparison of و بعد A, B, C همینجوری هی میریم جلو. اینجا هم گفته دیگه of is used when different examples of the same thing are being compared. باید در یه حوزه باشن دیگه. A comparison of یکیش اینجاست different methods و بعدی چیه؟ and approaches to homeschooling. بعدی mobility in the EU in comparison with the US. In comparison with A in comparison with B. به این شکل میتونید عبارتش رو در بیارید. مشابهش رو خودتونم مثال بنویسید. یا the effects of risk on private investment. Africa compared with other developing areas. A compared with B. به این شکل. اینا همشون مقایسن دیگه. من معنی نمی کنم برای اینکه اینا. An exploration of the average driver's speed compared to driver safety and driving skill. A compared to B. حالا که این ادامه هم میتونه داشته باشه B, C و باقی موارد دیگه. من ادامه نمیدم به این معنی نیست که نباشه. توی این نوت ها میتونید ببینید مثلا گفته with and to are both used nowadays with similar meanings in these expressions. with و to اینجا مثالایی که اینجا زده. American English generally prefers compared with. در انگلیسی امریکایی معمولا به جای این آخری از این یکی بیشتر استفاده میکنن. بریم جلو. میگه که reduced rate of disease development after HIV-2 infection as compared to HIV 1. A as compared to B. که حالا منظور چیه؟ ببینید این یه ذره معنیش با اینا متفاوته. Reduced rate of disease development
after HIV infection در مقایسه با به این شکله. اون طرف هم در نوت ببینید میگه که this expression indicates that there is indeed a difference between the things which are compared. که تو فارسی هم همینه دیگه، در مقایسه با که میگیم یعنی مشخصه که این دوتا یک تفاوتی بین هم هست و ما داریم این دوتا رو میذاریم کنار هم که با هم مقایسه کنیم ببینیم چه تفاوتی بینشون هست. Some psychophysical analogies between speech and music. Analogies between بعد دوتا چیز، حالا بیشتر از دوتا هم میشه. میگم اون ویدیو رو اگر ببینید متوجه میشید که چطور میشه که اینجا بیشتر از دوتا باشه. Comparisons between things which have similar features. یعنی مقایسه‌ای بین دوتا چیزی که یک ویژگی‌های ساختاری مشابه دارن. مثلا speech و میوزیک جفتشون با صدا سر کار دارن دیگه. اینجا هم نوشته often used to help explain a principle or idea. به این شکل هم میشه گفت by drawing an analogy with something. به این حالت. خود کلمه analogy هم که اینجا گفتیم دیگه مقایسه‌ای بین چیز هاست که از یک ویژگی‌های ذاتی مشابهی برخوردار. Differences and similarities between mothers and teachers as informants on child behavior. Differences تفاوت‌ها and similarities شباهت‌ها بین A و B به این حالت میتونید عبارتشو درید. و یا differences in ethical standards between male and female managers. Myth or reality. این هم میتونید بگید differences in something between A and B. به این شکل میتونید عبارت توش در بیارید. توضیحاتش هم اینجا گفته. برای اولی between is used with difference when different groups of people or things are compared. بله این همون نکته‌ایه که من توی اون ویدیو هم گفتم. حالا اینجا توضیحش کوتاهه، میذارم که برید اون ویدیو رو ببینید چون اونجا با مثالهای خیلی بیشتری توضیح داد. و در اینجا گفته differences in میگه in is used when different aspects of one thing are compared. یعنی داریم جنبه های مختلفی از یک چیز رو، اینجا differences in something یک چیزی رو داریم که اینجا ethical standards هست، استانداردهای اخلاقی، between A B به این صورت، ولی یک چیز رو بررسی میکنیم. بعدی میگه is globalization today really different from globalization 100 years ago. different from متفاوت است از، اینجا هم گفته که different to is also used in UK academic usage but different from is more frequent. different to یه مقدار دیگه قدیمیه در واقع، یعنی تو متون قدیمی تر میبینید. different from این ربطی به انگلیسی بریتیش و امریکن اینا نداره، کلا به طور کلی در انگلیسی از different from داره بیشتر از different to استفاده میشه. different than is often found in US English. در انگلیسی امریکایی از different than هم استفاده میکنه. فعلش هم هست differ from. بعدی contrasts between urban and rural living. contrast در واقع برعکس compare هست دیگه. تو فارسی هم حالا به خصوص در زمینه هنر خود کلمه contrast به صورت کنتراست، تضاد استفاده میشه. اینجا هم توضیح داده که contrast suggests an obvious difference. obvious یعنی به وضوح دیده میشه، یک تضاد دیست که کاملا حالا یا دیده میشه یا شنیده میشه، مثلا اگر موسیقی باشه یا هر چیز دیگه به این صورت، یا مثلا دو تا رنگ متضادی کنار هم میذارن. typical adjectives با اینا میتونید کالوکیشنش هم ببینید. marked contrast, sharp contrast, stark contrast که اینا رو حتما توصیه میکنم توی یه جایی مثلا sentence stack برید که مثالاش هم بتونید ببینید، سرچ کنید این کالوکیشن ها رو که مثال ها رو در کانتکست بخونید.
جمله آخر میگه که children's understanding of the distinction between real and apparent emotion. distinction، تفاوت بین دو تا چیزی که شبیه به همن یا تشابه دارن با هم. اینجا هم گفته a distinction is a difference between two similar things. دو تا چیز مشابه میخوایم تفاوت‌هاشون رو پیدا کنیم، از distinction استفاده میکنیم، یعنی اون نقاطی که با هم متفاوتن. linking expressions، قسمت خیلی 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 مهم. هر چقدر از اهمیت این بگم کم گفتم. این همون چیزیست که در آیلتس هم شما میبینید، در نوشتار بهش میگن cohesive devices و حالا در حالت عامیانه ساده تر بهش میگن linking words یا linking expressions، که در واقع وصل میکنن، باعث میشن که جمله شما، جمله قبلی به جمله بعدی با یک حالت خیلی طبیعی و اصطلاحاً نرم و smooth وصل بشه، نه اینکه همش نقطه نقطه باشه که خوندن رو برای مخاطب سخت کنه. در واقع میشه گفت که linking expression ها عبارت هایی هستند که مثل تابلوهای راهنمایی تو خیابون عمل میکنن. خواننده شما برای اینکه بتونه متن رو دنبال کنه احتیاج به این تابلوهای راهنمایی داره که بدون الان بپیچه راست، بپیچه چپ، دور بزنه فلان. دقیقاً مثل پیدا کردن آدرس تو خیابون. اگر بخواید منظور شما رو بفهمه باید این لینکینگ اکسپرشن ها رو داشته باشید که بتونه متن رو فالو کنه. بخونیم 46% of the male subjects responded negatively. Similarly و یا likewise به صورت مشابه 46% of the female subjects said they had never voted in any election. یعنی مشابه با همین که similarly و یا likewise هست. بعدی the poet's early work is full of optimism. full of optimism، این عبارت هم جالبه، پر از خوشبینیه. in contrast و یا by contrast در واقع در مقایسه، در تضاد با، به این شکل بگیم مقایسه است، اما مقایسه است که داره تضاد نشون میده. his later work is melancholy. melancholy یعنی یه چیزی که حالت sad، ناراحت و این چیزها داره. پس کارهای اولیه‌اش پر از چیز بود، پر از خوشبینی بود، اما کارهای آخرش خیلی سرد و ناراحت کننده و اینا بودن، کاملا در تضاد با هم. Older teenagers were found to be more likely than younger teenagers to purchase clothes. Conversely, برعکس، younger teenagers purchased more video games. یعنی دقیقاً نقطه مقابل. Conversely برعکس هر چیزی. شما میخواید یه جمله ای رو میگید و حالا میخواید برعکسش رو بگید، میتونید با conversely این دوتا رو به هم مرتبط کنید. Unlike Scotland at that time، یعنی برخلاف اسکاتلند در اون زمان، Ireland had morality rates that were relatively low. به این شکل. Verb endings in some languages can show present, past or future tense, whereas a while in English در حالی که هر دوتاش in English verb endings can only show present or past. جمله بعدی a recent study suggested that building a network of good friends rather than maintaining close family ties helps people live longer into old age. به جای rather than، به جای اینکه، یعنی یه مطالعه اخیراً نشون داده که داشتن یه شبکه‌ای از دوستای خوب یا ساختن یه شبکه‌ای از دوستای خوب به جای حفظ کردن ارتباطات نزدیک با خانواده و فامیل و اینا باعث میشه که شما بیشتر عمر کنید. On the one hand، از یه طرف critics accuse the police of not protecting the public from crime. On the other hand، از اون طرف اما people also complained that the police were too oppressive. از یه طرف، از طرف دیگه. دقت کنید که on the other hand false friend اصطلاحاً
on the other hand رو اگر میخواید بگید یا باید قبلش on the one hand اومده باشه، یعنی در یه جمله دیگه، یا جملتون جوری باشه که معنی on the one hand رو imply کنه. imply کردن یعنی چی؟ برسونه. حتی اگر به طور مستقیم این عبارت رو نمیگید، باید جملاتتون یه جوری باشه که نشون بده شما دارید اول یک طرف قضیه رو میگید، حالا میگید on the other hand اون طرف قضیه. یعنی باید یه ور قضیه باشه که این on the other hand معنی بده. اگر نباشه یه چیز لاجیک نداره متنتون به این حالت. In the north the rains are plentiful. In the south the reverse is true and drought is common. برعکسش صادقه. The reverse is true. عکسش صادقه به این حالت. در بخش common mistake میگه که remember to say the same as, not the same that or the same than. فکر نمی کنم کسی این اشتباه رو بکنه چون عبارت فیکستی است و تقریبا همتون بلدین. The same as. Say similar to. اینا رو داره میگه که اشتباهاتی هم که خیلی ها میکنن دیگه، حواستون به اینا باشه. بگید similar to، نگید similar as. و یا don't confuse on the other hand with in contrast. اینا رو با هم قاطی نکنید. In contrast expresses a marked opposition between two ideas. یعنی یک تفاوتی رو، یک اپوزیسیونی رو، یک تقابلی رو بین دو تا ایده نشون میده. ببینید اینجا هم گفته Chan sharply condemned the diplomatic moves. In contrast, his deputy, Tiong, saw them as an attempt to create political stability. یعنی این طرف یه چیزی گفته، اون یکی کاملا برعکسش. خیلی در تضاد بودن این حرفا. میگه که این اولی چند، حالا هر کی هست، خیلی جدی و شدید هر نوع فعالیت دیپلماتیکی رو محکوم کرده، condemn کرده. His deputy معاونش تیونگ saw them as an attempt in political moves، یعنی این فعالیت های دیپلماتیک رو به چه چشمی دیده؟ as an attempt to create political stability، به عنوان تلاشی برای به دست آوردن ثبات سیاسی دیده. پس اینا رو توی کانتکست یاد بگیرید. حالا اینجا که کانتکست داره ولی بهتر اینه که توی سایت هایی مثل سنتنس استک که یه بار دیگه براتون اینجا می‌نویسم sentence-stack.com این عبارت ها رو سرچ کنید که بتونید توی کانتکست های مختلف اینا رو ببینید. کسایی که میخوان زبان رو عمیق یاد بگیرن باید بدونن که کارهایی بیش از صرفاً مطالعه کتاب و چه میدونم پادکست و یوتیوب و اینا هست که باید به اینها اهمیت بدید. تمرین‌ها رو هم انجام بدید. سابسکرایب کنید تو کانال اگر نکردید. ویدیو رو لایک کنید اگر براتون مفید بود. برای دیگران هم بفرستید و سوالی هم اگر داشتید میتونید مطرح کنید. تا جلسه آینده.